تنهایی‌ترین جایی که پاسپورت ما خیلی معتبره و به اکثر کشورهای دنیا بدون هیچ گونه مشکلی میتونیم رفت آمد بکنیم. 10 تا لوکیشن براتون آوردم که اگر احیانا تو این سفرهای ماجراجویانه‌تون به این لوکیشن ها داشتیم برمیخوردین، خیلی سوسکی مسیرتون رو عوض کنین و از کنارش برین که به نفعتونه. اولیش جاده یوهانس شمالیه که به جاده مرگ معروفه. چرا حالا بهش میگن جاده مرگ؟ اولین پارامترش طول خیلی زیاد این راهه که 69 کیلومتره، اما شاید پیش خودمون بگیم که بابا 69 کیلومتر انقدر زیاد نیست که مثلا تو بهش بگی جاده مرگ. اما چیزی که این جاده رو خیلی خطرناک میکنه اینه که یک، مه خیلی غلیظی داره، آبشار داره، رانش زمین داره و جاده کنار صخره ها و دره هایی کشیده شده که پرتگاه هاشون 610 متر ارتفاع داره، یعنی خیلی بلنده و اگر اتفاقا خدایی نکرده یه چیزی از اونجا بیفته دیگه تو راه تموم میکنه دیگه، یعنی اصلا به زمین نمیرسه. توف بندازی 20 دقیقه طول میکشه برسه زمین 610 متر رو. یه پارامتر جالب دیگه این جاده اینه که این جاده یه لاین داره، یعنی اگه احیانا تو داری از این ور 69 کیلومتر میای، یه ماشین دیگه هم داره از این ور 69 کیلومتر میاد، شما بالاخره یه جا به هم میخورین دیگه. حالا یک سری جاهای خیلی محدود یه ذره عریض شده که مثلا 2 تا ماشین میتونن از کنار هم دیگه رد شن که اونا هم عموما لب پیچاست، یعنی یه نفر باید، یه ماشین باید خودشو بندازه تو خطر بره لب این پرتگاه دورشو بگیره که بتونه 2 تا ماشین کنار هم دیگه رد شن، مگر نه هر چی اومدی باید دندقب برگردی برسی دوباره راه بیفتی بری. حالا چرا بهش میگن جاده مرگ؟ این پارامتری که گفتم شاید به تنهایی کافی نباشه، اما تا سال 1994 هر سال حدود 300 تا راننده اینجا میمرده، یعنی 300 تا ماشین قل می‌خورده مثل تو دره و برای همین بهش میگن جاده مرگ. جاده مرگ توی برزیل آمازون و تو همون آمریکای جنوبی بود و قرارم نیست فعلا از اون قاره بیایم بیرون، از اون قاره که آمریکای جنوبی، از اون بخش جهان بیایم بیرون و قراره بریم 25 مایلی برزیل. یه جزیره هست به اسم ایلها دا کویمادا گراند. یه ذره اسمش عجیب غریبه، روش شاید اشتباه خونده باشم، ولی این جزیره معروفه به جزیره مار. انقدر مار تو این جزیره هست، یعنی انقدر مار تو این جزیره هست که امکان نداره شما پاتو بذاری اونجا و نیش نخوری، یعنی مار زیر پات میلوله. فکر کن مثلا به جای خاک مار زیر پاته و مارهایی که اونجا هست همشون بیازار نیستن، مار آبی نیستن، مارهای به شدت سمی مثل افعی سرنیزه زرین که یکی از زهراگین ترین و خطرناک ترین مارهای دنیا داخل این جزیره هست و اینجوری منتظرتونه که پاتونو بذارید تا اینجوری نیشتون بزنه. جاده قبلیه رو باز یه سریا جرئت میکنن از توش برن، اما این جزیره به حدی خطرناکه، جزیره مارها، که کمتر انسانی جرأت میکنه بره اونجا. اگرم برن با تجهیزات کامل و به صورت تحقیقاتی میرن، یعنی ورود عموم به اون جزیره ممنوعه. اما قراره بریم سراغ یه دریاچه خیلی گوگلی با رنگ قرمز به اسم دریاچه ناترون. دور این دریاچه یه سری شوره‌زار خیلی گوگلی موگولی هست که اصلا و ابدا نباید گوله این شوره‌زارا رو بخورین، چرا که این دریاچه یکی از خطرناک ترین مناطق برای زندگی ما آدمیزاد است. این دریاچه توی تانزانیای شمالی قرار داره و به شدت مملو از دیهیدرات کربنات سدیمه که تو بعضی از جاهاش پهاشش حتی به بالای 12 میرسه، یعنی خار مادر قلیایی قشنگ، پهاش از 0 تا 14 دیگه، یعنی اصلا ته قلیایی بودن دیگه در آورده. یه سری باکتری خیلی خاص تونستن داخل این آب دریاچه زنده بمونن با اون میزان قلیایی خیلی بالایی که داره و دلیل قرمز رنگ بودن آب دریاچه هم همین باکتریان. البته درسته این به خاطر میزان خیلی کم اکسیژنی که داخل آبش هست، تقریبا خیلی از جانورها و اون موجودات ریز نمیتونن داخل این آب زنده بمونن، اما این باکتری که اسمش سیانوباکتری ها هستن که با اکسیژن نیاز ندارن و فقط آب و نور میخوان، این دریاچه شده خونه‌شون دیگه. اونجا با هم دیگه قشنگ میرن میان شهرشونه، دارن اونجا با هم دیگه به خوبی و خوشی زندگی میکنن. یکی اتفاق دیگه هم که داخل این دریاچه میفته که خیلی برای ما عجیبه اینه که محل زاد و ولد فلامینگو هاست و حدود 2.5 میلیون فلامینگو داخل این دریاچه زندگی میکنه. برای همین که فلامینگو هم یکی از گونه‌های در معرض انقراضمون هست، به شدت این دریاچه محافظت میشه و شکارچی دیگه نمیتونن برن فلامینگو اونجا شکار بکنن. برای همین از دور خیلی قشنگه ولی نزدیکش نرین.
پدرتون در میاد. اما قرار تو مکان بعدی یکی از سخت ترین گونه های جانوری یعنی ما آدمیزادا رو به چالش بکشه. اویمیاکون توی روسیه یه منطقه است که به شدت سرده. ببین به شدت سرده و تقریبا دماش به منهای 40 درجه میرسه که برای ماهایی که داریم تو تهران و اینجور جاهای شهر گرم زندگی میکنیم حتی با پوشیدن لباسهای خز و خیلی گرم و اینا هم تحمل اون دما غیر ممکنه و زود اسرائیل میبینیم باش اینجوری های فایو میکنیم و میریم پیش خود خدا. اما یکی از چالشایی که اصلا اون منطقه رو تهدید میکنه و یک مکان خیلی خشنش کرده اینه که به خاطر دمای خیلی پایینش سبزیجات به هیچ عنوان داخلش وجود نداره. یعنی اصلا تو فرض کن منهای 40 درجه چی میخواد به وجود بیاد؟ من میمیرم اونجا دیگه، حالا گیاه میخواد اونجا چیکار بکنه؟ برای همین خیلی غذا کمه و اکثر گردشگرا یه جوری در میرن که برن اون منطقه، مگر اینکه دیگه خیلی آدمی باشه که بگی آره من هستم، من میتونم اینجا تحمل بکنم، من میرم میخوام خودمو به همه ثابت بکنم. ساکنین اصلی این منطقه هم 500 نفرن که به جرات میتونم بگم بعد اسمش رو بذارم 500 سرسخت، چون منهای 40 درجه دارن به صورت عادی زندگیشون میکنن دیگه. حالا اما قراره دوباره بریم سمت آمریکا، یعنی از روسیه پرواز میگیریم میریم آمریکا و قراره بریم توی دره مرگ، یه دره که توی صحرا بین مرز کالیفرنیا و نوادا، یعنی ایالت کالیفرنیا و نوادا قرار داره و یکی از گرمترین مناطق کره زمینه، جوری که اختلاف دمای بین شب و صبحش 42 درجه است و میانگینی که 3-4 روزه ازش گرفتن این اختلاف دما تا 52 درجه هم میرسه. یعنی ترک میخوری رسما، مثلا چون بیابون آبینا نیست یهو دما میاد پایین، یهو دیدی مثلا ترک خوری دستت افتاد. البته اینو دارم شوخی میکنم، حالا جدی نگیریم، ولی در کل خیلی مناطقه عجیب غریبیه، آب خیلی سخت توش پیدا میشه و تعداد کشته های زیادی هم فکر نکنم داده باشه، چون چیزی داخل اینترنت ننوشته بودن که چند نفر اونجا مردن. اما چیزی که من پیدا کردم این بوده که یه سری گروه میرن اونجا که مثلا ماجراجویی بکنن و اتفاقی همه چیشون تموم میشه، گیر میکنن، یه نفرشون اونجا میمیره و بقیهشون توسط یعنی اون یکیشون 2 نفر بودن، اون یکیشون توسط 2 نفر که آموزش دیده بودن نجات پیدا میکنن. وقتی دارن از دره میان بیرون برمیگرده بهش میگه بای بای دره مرگ و این اسم روش قرار داده میشه. البته یه ذره حس میکنم دارن سوسول بازی در میارن، چون چیزی که من خوندم گرمترین نقطه دنیا یه جای داخل خود ایران داخل دشت کویر لوته و به اسم گندم بریانک شناخته میشه. دلیل این اسم گذاری هم برای چیه؟ مثل اینکه یه زمانی که تاجرها داشتن از این بیابون رد میشدن اونجا میمیرن، یعنی زمینگیر میشن میمیرن، بارشون هم گندم بوده. بعدها که اینا رو پیدا میکنن، یعنی یه سری کاروان دیگه داشتن رد میشدن اینا رو پیدا میکنن، تو گرما گندمای اینا که پشت بار شتراشون بوده پخته بوده، یعنی انقدر گرم بوده گندماشون پخته بوده، برای همین اسمش گندم بریانک مونده و گرمترین نقطه دنیای اون چیز تا اونجایی که من اطلاع داشتم، شاید هم عوض شده باشه. اما یه فیلم ساخته شد به اسم جزیره اسکلت که توش کینگ کنگ چیز بود، مثلا پادشاه بود. یه ساحل داریم به اسم ساحل اسکلت که توی جنوب آنگولا تا شمال نامیبیا این ساحل کشیده شده و یکی از وحشتناک ترین مناطق کره زمینه. یک، به خاطر شرایط آب و هوایی که داره تقریبا زنده موندن توش غیر ممکنه، بادهای گرم، آب و هوای عجیب، کمبود مواد غذایی، آب شور و همه اینا یه طرف. این ساحل به قدری عجیب غریبه که وقتی دارین داخلش قدم میزنین، با عشقتون جو دستشو دارین قدم میزنین، کلی استخون پیدا میکنین، از استخون موجودات دریایی مثل نهنگ و وال و دیگه نمیدونم مثلا چی بگم، مثلا لاک‌پشت و خوک و هم خوک آبی، البته فوک‌های آبی و اینا، همه اینا پر اسکلته و اصلا یه وهم عجیبی هم میندازه تو دلت که با چه خبر، انگار مثلا قتل عام رخ داده و خب خیلی جزیره عجیبیه و شاید آب و هواییش هم خیلی وحشتناکه، طوفانای عجیب غریب میاد، یهو مثلا میبینید یهو نشستی داری مثلا سیب زمینی سرخ میکنی رو آتیش، یهو دیدی مثلا یه طوفان شکل گرفت اومد بردت وسط آب کوبیدت به صخره و. اما دوباره میریم سمت
آفریقا و صحرای داناکیل. یه صحرا که از نظر آتشفشانی خیلی فعاله، دماش به بیش از حدود 50 درجه میرسه. به خاطر آتشفشان‌های فعالی که داره یه میزان خیلی زیادی گاز سمی داره. تقریبا میشه گفت یکی از غیر قابل سکونت ترین مناطق کره زمین صحرای داناکیل و خب میزان گوگردی که اونجا هست به حدی زیاده که حتی اگه شما تو مدت زمان خیلی کوچولویی بدون تجهیزات ایمنی تو اون هوا نفس بکشین، جان به جان آفرین تسلیم نمی‌کنین، ولی اثرات خیلی سنگینی روتون میذاره و کلا به همتون میریزه دیگه. یعنی چه جسمی چه روحی اصلا میزنه میپکونتتون. و برای همین بخارهای سمی و دمای خیلی بالاش یکی از خطرناکترین مناطق کره زمینه. توصیه نمیکنم برید. اما قراره با هم دیگه از مناطق کره زمین دست بکشیم و بریم تو دروازه جهنم، اونم بغل گوش خودمون. ما خودمون جهنمیم، دروازه‌مون هم دروازه جهنم هم باید بغل گوش خودمون باشه دیگه. دروازه جهنم اسم یک حفره گازیه که داخل کشور ترکمنستان بالامون قرار داره و یه میدان گازی خیلی عظیمه که حالا بر اثر یک اتفاقی این یه ذره نشست میکنه و این گازا شروع میکنه به انتشار پیدا کردن. دانشمندا میان عقل میکنن، میگن چیکار کنیم این گازا همینجوری ول نشه تو اتمسفر. میان یه اینجوری فندک ول میدن وسط این آتیش میگیره، یعنی در حال سوختن. از سال 1971 این شعله داره میسوزه و نکته جالبش اینه که یکی از بزرگترین منابع گازی که دنیا تا حالا به خودش چیده و فکر کنم حالا هم قراره بسوزه. تو فاصله حدود 260 کیلومتری از پایتخت ترکمنستان قرار داره، توی یه روستایی به اسم درویزه یا درویزه توی روستایی به اسم درویزه قرار داره. به خاطر قطر 70 متری این دهنه این گودال، روستایی‌ها بومیا بهش لقب دروازه جهنم دادن. نه سوسول بازی و ما خودمون تو جهنم زندگی میکنیم. اما قراره بریم دوباره به یکی از مناطق خیلی قدیمی زمین که ما آدما توش هستیم ولی تقریبا میشه گفت که یک تمدن دست نخورده که هنوز هم زنده است داخل این منطقه دارن زندگی میکنن. جزیره سنتینل شمالی، جزیره سنتینل شمالی که در مجموعه جزایر آندامان. من اینا رو از رو میخونم دیگه، اسمشون یه ذره سخته، مجبورم از رو بخونم، ببخشید. یکی از خطرناکترین مناطق کره زمینه و دولت‌ها پیشنهاد کردن که آقا کلاتون هم اونجا افتاد نریم بردارین. حالا چرا؟ یک، بومیایی که داره داخل این جزیره زندگی میکنن قشنگ انسان‌های اولیه، یعنی هنوز تیرکمون و گرز و اینجور چیزا دارن و راه‌های ارتباطی خودشونو با کل دنیا قطع کردن. اتکان تایتان رو دیدی چجوری مثلا مردم داخل چیز دارن زندگی میکنن، داخل پارادایز، داخل سه دیوار، یه چیزی تو همون مایه ها. این مردم داخل این جزیره همونجوریان. کسی از خارج میخواد وارد بشه اول میگن داداش نیا، بعد که میری دیگه رفتی با خودته دیگه اگه وسط واظت کردن دیگه مشکل توه. اما یکی از دلایل دیگه که دولت ها هم نمیذارن کسی وارد این جزیره بشه اینه که مردم این جزیره به خاطر سبک زندگیشون، ما نمیدونیم نسبت چه مریضیایی ایمنن و چه مریضیایی ایمن نیستن. ممکنه ما بریم اونجا یه سرماخوردگی ساده ببریم، برای ما سرماخوردگی ساده است، برای اونا مثل سرطان لوزالمعده عمل بکنه، بزنه از دم همشونو بپکونه. این هم بود از خطرناکترین مکانهای روی کره زمین. تقریبا 10 تا، تقریبا 10 تا، آره، اگه یا 9 تا یا 10 تا یا 11 تا یکی از این سه تا عدد مکان خطرناک براتون گفتیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت و ساب و اینا که یادتون نره. خودتون اوستایین، اوستاتر از من. یه سری ویدیوهای خیلی عجیب غریب دارم آماده میکنم، امیدوارم خوشتون میاد. یه سری اینجوری اطلاعات عمومی طور دارم که حالا بریم ببینیم خوشتون میاد، یعنی ریاکشنتون نسبت به ویدیوها چجوریه. یه ویدیو من قبلا ساخته بودم، خشن‌ترین رشته‌های رزمی دنیا، اون داره میترکونه، یعنی دمتون گرم، کلی داره برای من سابسکرایب میاره، یعنی خوشتون اومده از اون ویدیو و من سعی کردم دیگه خب وقتی میدونم از اون ویدیو خوشتون میاد سبک کاریمو ببرم سمت اونجور ویدیوها. البته که ویدیوهای فان همین وسط قطعا خواهیم داشت. بقیه صفحات مجازی من هم آدرسشون داخل دیسکریپشن هست، اگر دوست داشتین میتونید اونها رو هم فالو بکنید. ویدیوهای بعدی